بسم الله الرحمن الرحیم. محمد عبید نیازی هستم و برای شما مضمون دیتابیس سیستم را تدریس میکنم. لکچر پنجم می باشه. در این لکچر ما شما درباره دیتابیس سکیما خواد فهمیدیم. درباره دیتابیس ارکیتکچر ما شما خواد فهمیدیم و همچنان درباره مپینگ خواد فهمیدیم. اینستنس خواد فهمیدیم. دیتا ایندیپندنسی، درباره دیتا ایندیپندنسی معلومات خواد داشتیم. درباره DBMS لنگویج استراکچر کوئری لنگویج خواد معلومات داشتیم که به چند بخش تقسیم میشه و همچنان درباره DBMS ها خواد فهمیدیم. کلاسیفیکیشن اف DBMS که DBMS به چند بخش تقسیم میشه. پیش از اینکه من لکچر نو خود آغاز کنم یک دفعه مرور داشته می باشیم درباره لکچر سابقه. در لکچر سابقه ما و شما درباره رن تایم دیتابیس منیجر گپ زده بودیم. sometimes refer to as a database control system. یک اپلیکیشنی است که تمام دیتابیس کنترل میکنه در رن تایم. وقتی که دیتابیس رن باشه تمام کارهایش ای کنترل میکنه. و یک اپلیکیشن مرکزی DBMS می باشه که سر و کارش به دیتابیس اپلیکیشن است. از صفحه یوزر که کدام چیزا میایه، کدام دیتا میایه، کدام ریکوست میایه، تمام سر و کارش به او است. و تمام اکسسی که در رن تایم به دیتا یا در رن دیتابیسی که کدام دیتابیس که در زمان کدام کارا را انجام میده، تمام کارایش توسط رن تایم دیتابیس منیجر کنترل میشه. و همچنان درست بودن دیتا، منظم بودن دیتا، از دوپلیکیت بودن دیتا ای جلوگیری میکنه. یعنی دیتا را درست براتون میسازه، دیتا را منظم براتون میسازه و از دوپلیکیشن ای جلوگیری میکنه. این یک اپلیکیشن مرکزی بود. البته در DBMS دیگه اپلیکیشن به نام دیتا منیجر also called کشی منیجر که به نام کشی منیجر هم یاد میشد. مسئولیت چی را داشت؟ مسئولیت دیتا را داشت که دیتا را برای ما شماری کور کنه و همچنان زمانی که کدام ترانزکشن میشه او ترانزکشن برای ما سکسید بسازه. اگر سکسید نشه او سیستم داون شوه the next time اونمو دیتابیس که پس اپ میشه، پس چالان میشه، اون ترانزکشن ها پس از سر میکنه. یعنی مسئولیت کشی را به عهده داره. این هم یک اپلیکیشنی بوده. بعدا دیتابیس انجین که یک اپلیکیشنی است که سرکارش با ترانزکشن های آنلاین است. یعنی وقتی که از وبسایت، از کدام آنلاین سیستم کدام ترانزکشن میشه، مثلا دیتا استور میشه، دیتا ریتریو میشه یا کشیده میشه، توسط دیتابیس انجین ای کار میشه. و مسئولیتش در این بخش چی است؟ رپید ترانزکشن پروسس یا رپید اکسس تو دیتا. با تیزترین فرصت اما دیتا را به دسترس یوزر قرار دادن وظیفه از این می باشه. سکیوریتی دیتا پروسس کردن و استور کردن این وظیفه دیتابیس انجین می باشه. دیتا دیکشنری. This is the reserved space within the database used to store information about database itself. دیتا دیکشنری یک جایی است، یک سپیسی است که دی تنها درباره خود دیتابیس معلومات ذخیره میشه. کدام تیبل ها است، چند تیبل است، چقدر رو داره، چقدر کالم داره، چند دانه ویو داره این تیبل، کدام ریلیشنشیپ ها داره این تیبل ها بین خود. تمام معلوماتش در کدام جای ذخیره است؟ در دیتا دیکشنری ذخیره است. باز او ما شما ریپورت رایتر است. یک اپلیکیشن بود که ایره خواندیم. ریپورت رایتر هم یک اپلیکیشنی بوده که تمام فایل ها را چک کرده، از او کدام دیتا به دست ما می آمد، کدام دیتا را که یوزر ریکوست کرده بوده، به شکل یک راپوری واحد اون امور با یوزر که قرار میده، در دسترسش قرار میده، ریپورت رایتر است. این هم یک اپلیکیشنی بوده که ما شما خوانده بودیم. بعد از او
ما شما هیستری دیتابیس سیستم خوانده بودیم که پیش از دیتابیس سیستم چی وضعیت بود و وقتی که دیتابیس به وجود آمد چی وقت به وجود آمد. این هیستری دیتابیس هم ما شما شروع کرده بودیم آغاز کرده. پیش از سال 1950 همه چیز در ورق ذخیره میشد. دی بر زیاد نفرها ضروریت بوده، وقتش از زیاد مصرف میکرد. یا پیپر بیس سیستم بوده که پیش از سال 1950 وجود داشته. بعد از اون 1950 تا به 60 مگنتیک تیپس به وجود آمده بود، یا کیستای تایپ یا کیستای ویسیار. این پروداکت و اینی چیزها در اون سال به وجود آمده بود. پس از سال 1950 تا به 60 اینمی چیز به خاطر ذخیره کردن معلومات بوده. بعد از اون سال 1960 تا به 70 سیستم فایل پروسسینگ سیستم وجود داشته. این سیستم یک سیستمی بوده که به جای دیتابیس از استفاده میشد، دیتا را استور میکرد، اما یک سیستم بوده و به خاطر یک دیتا استفاده میشد که دیتا را دوپلیکیت هم میکرد، دیتا را اینکانسیستنت میکرد و سکیوریتی هم نداشته. یا یک سیستم بوده که در زمان وجود داشته. بعد از سر تاریخچه خود دیتابیس آمدیم که دیتابیس چی زمان به وجود آمده و از چی سبب بود که وجود. دیتابیس میگه شروع به شکل فایل پروسسینگ سیستم به وجود آمده و وقتی که مردم در این مشکلات دریافت کرد، از این سیستم زیاد خوشش نآمد. کدام مشکلات داشت؟ مثلا دیتا را بیشتر براتون گفت که دوپلیکیت میساخته، تکرارا معلومات درش ذخیره میشد. خب باز در سال 1960 که امریکایی‌ها با نام اپولو میشن یک میشن داشتن به مهتاب، وقتی که ستلایت روان کرد دیتا زیاد جنریت میکرد، دیتا زیاد طرف زمین روان میکرد، سیستم برش نبود که این معلومات ذخیره کنه. پس به نام IMS و IDS یک دیتابیس ها برش ساخته شد. IMS دست اولین دیتابیسی بود که به خاطر ذخیره کردن معلوماتی ساخته شد که سر هایرارکیکال مدل که براتون در ویدیوی قبلی هم نشان داده بودم که به شکل تری بیس سیستمی دیتا را ذخیره میکرد. یا یک سیستم یک با یک دیتا که میری باز اون دیتا به دو بخش تقسیم میشه، باز به دیتا یکی دیگه میری و از دیگه به دیگه میری. یک قسم تری بیس سیستم ایرا سپورت میکرد. بعد از او IDS ساخته شده که IDS هم نتورک مدل سپورت میکرد که ویاس رزی مدل ساخته شده بود که دی ریلیشنشیپ ها بود که منی تو منی ریلیشنشیپی ساخته شده بود. IDS ازی گرفته شده بود. پس این هم نتورک بیس سیستم بوده که از یک دیتا به دیگه دیتا دسترسی داشتن، یعنی از هایرارکیکال مدل کرده نتورک مدل کمک بهتر و خوبتر است. بعد از او کمپانی‌های مختلفی که مثلا کوداسیل بوده، دو کمپانی اولی بود که کوشش شروع کرد که دیتابیس به شکل استاندارد بسازه. پس در سال 1971 یا یک سیستم ساختن که یک گروپ کوداسیل یک کمپانی بود که داخل از یک گروپ بوده یا یک دیپارتمنت بوده که به نام DBTG یا دیتابیس تست گروپ بوده که در سال 1971 یک سیستم ساختن که از دو بخش تشکیل شده بوده. یک سیستم ویو بود، یک یوزر ویو بود. یک داخل سیستم داخلی سیستم بوده و یک امی صفحه که به یوزر ساخته میشه یا ویو لیولش بوده که اینمی سیستم با دو بخش می دیتابیس تقسیم کرده بوده که برای یک زبان هم ساخته بود به نام DDL که حالا هنوز هم استفاده میشه. اینمی سیستم باز که کوداسیل ساخته انسی کدش قبول نکرد. انسی یک اداره است که تمام استانداردهای جهان اپروو میکنه و بعد از او به شکل استاندارد در تمام جهان این توزیع میشه. پس اینمی سیستمی را که یا ساخته بودن که انسی قبول نکرد، باز خود انسی کوشش کرد یا امریکن نشنال استاندارد اینستیتوت کوشش کرد که همین سیستم رو بسازه. وقتی که این سیستم خواست که بسازه، ساختن هم خودش یک کمیته را برش ساخته که به نام سپارک بوده و وظیفه دادن که شما باید دیتابیس به شکل معیاری و استاندارد بسازین. یا هم کوشش کردن و این کوششان کامیاب شد که 3 layer architecture یا از 3 طبقه سیستم به خاطر دیتابیس ساخت که فیزیکال، کانسپچوال و اینترنال است که تا امروز که کدام سیستم دیتابیس را ما و شما استفاده میکنیم اینمی سیستمی است که انسی سپارک برای ما و شما ساخته ایره. بعد از اون ما شما دیتابیس مدل خواندیم که دیتابیس مدل چی است؟ دیتابیس مدل shows the logical structure of database. سیستم داخلی دیتابیس به ما واضح میسازه که چگونه دیتا در دیتابیس ذخیره میشه، به شکل تیبل ها ذخیره میشه،
به شکل از یک تیبل به دو تیبل راست و از دو باز به 4 تیبل راست به این قسم است یا کدام شکل به شکل سیستم داخلی دیتابیس بر شما تشریح میکنه. مدلایش خواندیم، مختلف مدلای بود که هیرارچیکال دیتابیس مدل بود، ریلیشنال بود، نتورک بود و ابجکت اورینتد بود و مدلای دیگه بود که ما شما خواندیم. پس ما شما کدام مدل میخوانیم و تمام جهان یا 80 تا 90% جهان کدام دیتابیس ها استفاده میکنه؟ ریلیشنال دیتابیس استفاده میکنه. ما شما هم ریلیشنال دیتابیس میخوانیم و ریلیشنال دیتابیس که میخوانیم، ریلیشنال دیتابیس چی بود؟ ریلیشنال دیتابیسی بود که دیتا را به شکل تیبلا در دیتابیس ذخیره میکنه. این هم بود درس گذشته ما که ما برای شما تکرار کردم. بعدا حالا ما شما درس نو خود آغاز میکنیم. سکیما، دیتابیس آرکیتکچر، mapping instance, data instance, DBMS language, classification of DBMS. درس امروز ما شماست. objective یا هدف از این کورس چی است؟ یا از کورس نه، از لکچر ما که لکچر ما شما در لکچر هدفش چی است که ما شما باید بفهمیم. to understand about the structure of database. درباره ساختار دیتابیس ما شما معلومات پیدا میکنیم. هدفش این است که ما شما درباره ساختار دیتابیس بفهمیم که ساختار دیتابیس همراه سافتورهای دیگه چی فرق داره. سکیما را بفهمیم و ماپینگ را بفهمیم. اول میایم سر سکیما. Logical representation of database is called schema. یا logical representation of data is called schema. اگر سکیما لاجیکل یا سیستمی که منطقاً دیتا چه قسم ستور باشه او را بر ما واضح میسازه. یعنی چه قسم درباره ساختار یک فیزیکلی است یک لاجیکلی است. فیزیکلی یعنی دیتا در هارد دیسک در استوریج چه قسم ذخیره است و لاجیکلی معنی که چگونه دیتا در تیبل‌ها ذخیره است. پس relational database structure is a table which is two-dimensional row and column. ما شما در لکچر گذشته خواندیم که ما شما relational database میخوانیم. Oracle relational database است، مایکروسافت اسکیول سرور relational database و همه قسم دیتابیس های دیگه که از کلگیش relational است. چون بیشتر از 90% براتون گفتم که در جهان ریلیشنال دیتابیس استفاده میشه. پس ما شما ریلیشنال دیتابیس رو میخوایم. ریلیشنال دیتابیس هدفش چی است؟ لاجیکلی دیتا رو چه قسم ذخیره میکنه؟ در تیبل ها ذخیره میکنه. و فیزیکلی چه قسم ذخیره؟ فیزیکلی ایره میگیره در استوریج یا در هارد دیسک ذخیره میکنه. پس گفتم میتونم که سکیما چی رو میگه؟ استراکچر تیبل ها رو میگه که تیبل ها چه قسم ذخیره هستند یا دیتا در تیبل ها چه قسم ذخیره هستند که به شکل رو و کالم ذخیره هستند. Why it's created؟ چرا تیبل ساخته شده؟ چرا از روی فرم دیتا نمیره دایرکت در هارد دیسک؟ Because user and data does not have a direct interaction. mean data independency. به خاطر ازی این ساخته شده تا که یوزر از دیتا مستقیما دور باشه. اینجا یک سکیوریتی رو با وجود میاره، با میان میاره. چون اصلا دیتا که در کدام جای افتادگی است، او دیتا را که یوزر اکسس میکنه او به شکل دیگه است و اصل دیتا به شکل دیگه است. که اینمی دیتا اندپندنسی را به وجود آورده. یعنی دیتا از دیتابیس جدا می باشه. دیتابیس که هر کار را انجام میده به شکل دیگه و به شکل دیگه برای شما پیش میکنه دیتا را. به چندین قسم دیتا را برای شما پیش میکنه. اما یک دیتا برد است. گاهی سال تولد نشان میده، گاهی برات میگه 50 سال هستی، گاهی برات میگه 60 سال هستی. اما یک تاریخ و جفتگی است. اما یک دفعه عمرت نشان میده، دیگه دفعه تاریخ تولد نشان میده. و اگزامپل خوبیشه ایمیل.
کسایی که ایمیل استفاده میکنه آیا او خبر داره که این معلوماتش در کدام جای ذخیره است؟ آیا ایمیلاش چه قسم ذخیره است در مو سرور؟ مثلا جیمیل استفاده کسی میکنه در جیمیل ایمیلاش چه قسم ذخیره است؟ چه قسم استور میکنه؟ نه، او صرف صفحه ایمیل خود میبینه و اصلی ایمیل که چگونه ذخیره است او به قسم دیگه هست. شما این دیتا را که به شکل دیگه ایمیل هایتان که میبینین این یک قسم یک فرم دیگه است، اما اوریجینال دیتا به یک شکل دیگه استور است. باز هم میایم که سکیما چی را میگه؟ Logical representation of databases called schema، که منطقاً دیتابیس چه قسم کار میکنه، دیتا را چه قسم ذخیره میکنه، او را سکیما میگه. لاجیکلی آل دیتای ما چه قسم ذخیره است که ما و شما میبینیم امو را به شکل تیبل هست و فیزیکلی او در استوریج ذخیره میشه به شکل 0 and 1. او را ما و شما کار نداریم، او موضوع بعدی است. اما آلی گفته میتونیم که لاجیکلی که ما و شما منطقه نمو دیتا را میگیریم به شکل چیز سیو است، به شکل تیبل استور است و اصلا این ریلیشنال دیتابیس ها دیتا را میگیره به شکل تیبل ذخیره میکنه، دیتابیس ها دیگه به شکل دیگه را ذخیره میکنه. خب یک تعریف دیگر هم برای سکیما داریم که design of database is called schema. دیزاین دیتابیس که چه قسمی هست یا چه قسم دیزاین میشه؟ وقتی که دیتابیس میسازی خود تیبل ها رو درش میسازی، اینه میره سکیما میگه. و یک گپ بسیار مهمش که هست، schema is a place or repository where information about structure of database is stored. schema چیست؟ جایی است که در اوجا درباره استراکچر یا ساختار دیتابیس در اوجا معلومات ذخیره است. ساختارش چی است؟ ساختارش هست که او دیتا را چه قسم باید استور کنه. پس اینجا ما شما میگیم که دیتا سکیما مین دیزاین. ال دیزاین دیتابیس در جای مختلف به قسم مختلف هست. خب سکیما به چند بخش تقسیم میشه؟ سکیما به 3 بخش تقسیم میشه: external schema، conceptual schema و internal schema. external schema دیزاینی بیرونی دیتابیس باید ویو لیول، چیزی را که یوزر دیده میدانه او را external schema میگه. conceptual schema چی را میگه؟ conceptual schema سکیما را گوید که دیتا در تیبل ها چه قسم ذخیره است. و internal schema دیتا در هارد دیسک چه قسم ذخیره است. پس سکیما چی را میگه؟ دیزاین دیتابیس را میگه. سکیما چی را میگه؟ logical representation of database را میگه که logical database چه قسم است. سکیما با چند نوع است؟ سکیما با 3 نوع است: external، conceptual و internal. external بیرونی، conceptual به شکل تیبل و internal چه قسم دیتا داخل هارد دیسک ذخیره است یا فیزیکال چه قسم ذخیره است. خب حالا میم سر external schema. Design database at view level is called external schema. external schema چی رو میگه؟ دیزاین کردن دیتابیس تا حدی که یوزر دیدیش میتوانه او را external schema میگه. This is generally described end user interaction with database system. کسی که میگه این سیستم استفاده میکنه اونمون نفر به external schema سر و کار داره. اونمون نفره که کسایی که دیتابیس اگر دیتا انتری باشه، نفر دیتا انتری باشه
اگر کسی هست که فرما فیل میکنه یا کسای دیگه مثل در بانک نفر سیستم باشه و سیستم بر شما کش پول میده و پول میندازه برتون در اکانتتان اونمون نفر این یوزر کس را میگه که داخل این سیستم باز امی سیستم استفاده میکنه او را این یوزر میگه. پس میگه کت اکسترنال اسکیما سرکار کی است؟ سرکار اون نفری هست کسایی که داخلی سیستم استفاده میکنه. نورمالی من اگزمپلش دیتا انتری گرفتم میتونم، کسایی که در دیتابیس دیتا را انتر میکنه یا هر کس که پشت کامپیوتر شیشته باشه او را این یوزر میگه که او را سیستم استفاده میکنه. پس کت اکسترنال اسکیما سرکار کی می باشه؟ سرکار امو کسی که سیستم استفاده میکنه. و باز هم ایره واضح میسازم که همیشه اکسترنال اسکیما دیتابیس اپلیکیشن هم میگه. کسایی که امی روی صفحه کامپیوتر میبینه اینمی برای شما اکسترنال اسکیما است که امی دیتا باید چگونه در روی صفحه شما معلوم شود یا نشان داده شود. پس ایره میگه اکسترنال اسکیما. Conceptual schema, the design of database at logical level is called conceptual schema. Conceptual schema را که بیشتر ما با logical representation mean tables. The design of database at logical level is called conceptual schema. Programmer or database administrator work at this level. کسی که پروگرامر است، کسی که دیتابیس ادمنستریتور است، میتونه با کانسپچوال اسکیما سر و کار داشته باشه. با اکسترنال اسکیما کی داره؟ یوزر. و با کانسپچوال اسکیما کی داره؟ پروگرامر و دیتابیس ادمنستریتور. چون با اکسترنال اسکیما شما میتونید معلوماتی که مشخص شده برای یک نفر باشه او دیده میتونه. اما در کانسپچوال اسکیما چون این یک لیول بالا هست در اینجا تمام دیتای ما شما می باشه. چون در کانسپچوال اسکیما تمام دیتای ما مثلا هر کسی که در یوزرهای خود چقدر پول داره تمامش نشان داده میشه. تمام کستمر، نامش، ولدش، اکانت نمبرش، شماره ارتباطیش، تمام معلوماتش در تیبل ها می باشه. پس این لیول که است این برای هر کس نیست. این لیولی است که در تنها پروگرامر و دیتابیس ادمنستریتور کار کرده میتونه. چون یک کاری است که اگر دیگه تغییر دادی تمام دیتا هم در داخل دیتابیس تغییر میخوره، هم در وقتی که یوزر میبینیش اوجم تغییر میخوره. پس اینجا باید تمامی سکیور باشه. Internal schema, the design of database at physical level is called internal schema. Physical level یعنی physically دیتا چه قسم در دیتابیس store باشه. How the data store in a blocks or storage described at this level. دیتا چگونه در بلاکس، یک ما operating system blocks داریم و یک دیتا بلاکس داریم. دیتا بلاکس در بخش دیتابیس می باشه و operating system blocks که یعنی ویندوز فایل چه قسم در هارد دیسک ذخیره میکنه و هارد دیسک چه قسم معلومات در این فایل های خود ذخیره میکنه. در این بارم شاید ما شما معلومات خود داشتیم، اما این در بخش ادمنستریشن می سمسترهای بالا این تدریس میشه دیگه. پس همه قرار گفتم میتونیم که دیتا چگونه در هارد دیسک ذخیره میشه. در اینجا ما شما اینا واضح میسازیم که بلاک ما چقدر باشه، یعنی یک بلاک دیتا چقدر در اون بلاک ذخیره شد او را در اینجا ما شما دیزاین میکنیم یا واضح میسازیم. پس این سه لیول اسکیما ما داشتیم که یکیش اکسترنال بود که یوزر چه قسم دیتا را ببینه، کانسپچوال اسکیما که تیبل های ما چه قسم دیزاین شود و اینترنال اسکیما که دیتا در هارد دیسک چه قسم ذخیره شود. اینمی دیزاین کردن دیتابیس بوده که در سه لیول میشه. دیتابیس ارکیتکچر یا ساختار دیتابیس. یک خود دیزاین کرد دیتابیس خودش به می سه بخش تقسیم شده، ارکیتکچرش، ساختارش. اما ما که دیزاین میکردیم امی سه بخش باید جدا جدا دیزاین میکنیم. اینجا میخوایم فرق ارکیتکچر، دیتابیس ارکیتکچر و دیتابیس اسکیما را فرق شبرتان واضح بسازم. اسکیما اینمی ارکیتکچر دیزاین کردن میگه. اینمی ارکیتکچر که شما
به چقدر حد با کدام نوع شما دیزاینش میکنین، شما اندازه‌اش تعیین میکنین یا کدام استایل برش میتین، اون مربوط شما میشه. اما هر چی کوشش کنین این سه بخش شما 4 بخش کرده نمیتونین، اما در این 3 بخش شما تا دیزاینش تغییر داده میتونین. مثلا ما براتون بگویم شما 3 اتاق دارین، پس بگویم ساختار خانه شما چه قسم است؟ 3 اتاق است و دیزاینش مربوط شما میشه که کدام رنگ برش میتین، چقدر اندازه برای اتاق میتین. بس شما 3 اتاق ساخته میتونین. یعنی قسم دیتابیس هم از 3 بخش تقسیم شده، به 3 بخش تقسیم شده و این 3 بخش که شما چقدر اندازه فایلایش میتین، چقدر چه قسم میخواین که دیتا را به چی نوع ببینین، این مربوط شما میشه که این اسکیما میگه، دیزاینش میگه. اما آرکیتکچر ساختارش میگه که ساختار پیش از پیش واضح شده که براتون گفتم در سال 1971 توسط انسی یا American National Standard Institute ای ساختار برش ساخته شد که دیتابیس از 3 بخش تشکیل شده و اونمو انسی سپارک بود که نمی آرکیتکچر برای ما شما ساخت. حالا میگیم که چرا این دیتابیس آرکیتکچر به 3 لیول تقسیم شده، به 3 لیول تقسیم شده یا 3 لیر آرکیتکچر ایره میگه. چرا بگویش؟ separate user view from physical representation. به خاطر هدفش چی بود؟ هدفش به خاطر ازی بوده که یوزر ویو یا صفحه یوزر، کسی که پشت کامپیوترش و اسکرین کامپیوتر خود میبینه، ای جدا شوه از فیزیکال رپرزنتیشن، چگونه که دیتا در هارد دیسک ذخیره است یا در داخل دیتابیس ذخیره است، ای باید جدا شوه. پس اینمی با وجود آوردن جدا کردن امی سیستم داخلی و سیستم بیرونی را هدفش اینمی بوده که ما شما باید صفحه یوزر را از اصل سیستم جدا کنیم. همین هدفش است. Why؟ چرا؟ Because every user views same data in a different views. به خاطر چی شما میخواین که جدا بسازین که اصل دیتا یک قسم باشه و یوزر او را دیگه قسم ببینه؟ هدفش اینمی است که چون هر یوزر میخواد دیتا را به شکل‌های مختلف ببینه. کسی میخواد که محمد عابد نیازی را ببینه، یعنی محمد مکمل نوشته شده باشه، عابد مکمل نوشته شده باشه و نیازی مکمل نوشته شده باشه. اما کسی میخواد که صرف عابد نیازی نوشته شده باشه، یا کسی میخواد که عمرش 60 سال نوشته شده باشه که 60 سال است، یا کسی میخواد که نوشته شده باشه که سال 1970 سال تولدش است. کسی میخواد سال تولد خود ببینه، کسی میخواد عمر خود ببینه. چون هر یوزر میخواد دیتا را به شکل‌های مختلف ببینه، به خاطر ازنمو سیستم داخلی را از سیستم بیرونی جدا کرد. اینمی هدفش بوده. اینجا یک موضوع دیگه هم به ما واضح شد که intention of database data or where store the data, that is called intention of database. و extension of database in which we can change very frequently only one record. حالا بر ما شما که این سیستم داخلی و سیستم بیرونی را پیدا کردیم، حالا فهمیدیم که دیتابیس اینمی سیستم داخلیش جداست و سیستم بیرونیش جداست، یا یوزر به یک شکل دیتا را میبینه و دیتا به شکل دیگه، اصلا به شکل دیگه ذخیره است. حالا اینجا ما اومدیم که ساختار دیتابیس و دیتا بین خود فاصله داره. دیتا و استرکچر از خود فاصله داره. حالا که دیتا و استرکچر با هم فاصله داره، همین سیستم داخلی دیتابیس اینتنشن میگیم و اکستنشن دیتا را میگیم. اکستنشن دیتا را میگیم، اینتنشن سیستم داخلی میگیم. دیتا or the way store the data is called intention of database. وقتی که شما دیتابیس ساختین، گفتین که ایجا نام باشه، ایجا ولد باشه و ایجا شماره تلفنش باشه، پس این ساختار برش ساخته شد. ایره اینتنشن میگه. ایره اینتنشن میگه. و وقتی که شما دا او دیتا را انداختین، امو دیتا چی شد؟ اکستنشن شد.
حالا اگر شما یک کالمه از اونجا دیلیت کنین که اسم ولد و شماره ارتباطیش است، شما شماره ارتباطی را دیلیت میکنین، امو کالم دیلیت میکنین، نه امو شماره را دیلیت میکنین. وقتی کالم دیلیت کنین شما میگین که ما در انتنشن دیتابیس تغییر آوردیم. و اینجا چی برش گفته؟ intention of database will not change frequently. با آسانی شما نمیتونین اون را تغییر بدین. آیا شما میخواین که یک دفعه بسته کالم دیلیت کنین؟ صحیح میتونین که دیلیت کنین، اما این یک در داخل ساخت بعد از او کالم پیش شما نمیباشه. شما تمام معلومات هایی که هر کس داشت شماره تلفنش دیلیت کردین که این کار با آسانی ما شما نمیکنیم. میتونیم اما نمیکنیم. اگزمپلش چیست؟ اتریبیوت چی میگه؟ یک کالم میگه. و extension in which we can change frequently. اگزمپلش چیست؟ only one record. د extension شما بسیار با آسانی تغییر آورده میتونید. frequently میانه به زودترین فرصت شما او را تغییر داده میتونید. بس با آسانی تصمیم میگیرین شماره تان تغییر خورده بیادر، ها او را برش اضافه میکنین. یا برش میگی آدرس خانه تان حال تغییر کرده، ها برش با آسانی بس کدام زیاد فکرم سرش نمیکنین، او را آدرس خانهش از اینجا رفته به جای دیگه شما او آدرس نوش میندازین. اما شما با آسانی تصمیم نمیگیرین که تمام شماره یک کسی را دیلیت کنین، تمام نام های یک کس مثلا از کاستمر خود دیلیت میکنین یا از محصولین خود دیلیت میکنین. این تصمیم و او تصمیم فرق داره. پس extension و intention با هم اینه فرق. intention ساختار داخلی است و extension دیتا است. پس ما شما در دیتا با آسانی تغییر میاریم. مثلا براتون گفتم یک رکورد شما میخواین تغییر بدین نامشه، یا میخواین او را دیلیت کنین، او محصول دیگه محصول شما نیست، او معلومات از او را دیلیت میکنین، دو کدام مشکل نداره، او را extension میگین شما. اما intention چی شد؟ intention ساختار داخلی است که اینا ما شما با آسانی تصمیم نمیگیریم. صحیح شد؟ I hope که اینجا بر شما واضح شده باشه که شما سیستم بیرونی و سیستم داخلی دیتابیس چی فرقایی داره. خب اینجا خواستم که اما موضوعات در دیاگرام ویو لیول یوزرهای مختلف دیتا را از سیستم میگیره، یک یوزر، دو یوزر و سه یوزر، و تمامش در یک دیتا است. در یک تیبل دیتا تیبل استور می باشه یا تیبل استور می باشه، مثلا استودنت تیبل، استودنت آی دی، استودنت نیم، پروژکت آی دی، تمام معلومات در این بخش استور می باشه. اما هر یوزر اینمی دیتا را اینمی یک تیبل به شکل‌های مختلف میبینه و فیزیکلی که دیتا چه قسم استور است او به قسم دیگه است. پس دیتابیس به می سه لیول تقسیم شده. دیزاینش هم از سه لیول، هر کدامش تیبل که قسم دیزاین میکنی این کانسپچوال اسکیما شده و اکسترنال اسکیما و اینترنال اسکیما. این قسم ما شما دیتابیس به قسم جدا جدا برای هر یوزر دیزاین میکنیم، تیبل جدا دیزاین میکنیم و دیتا که در بلاکس ذخیره شده او را جدا ما شما دیزاین میکنیم. حالا میایم سر مپینگ. خب حالا شما اسکیما را شناختیم. مپینگ چی است؟ The relationship between schemas called mapping. رابطه بین اسکیما ها را مپینگ میگه. مپینگ به چند نوع است؟ external conceptual mapping و conceptual internal mapping. دو نوع مپینگ ما داریم که external conceptual mapping است و conceptual internal mapping است. این را در دیاگرام واضح می سازم. external conceptual mapping و conceptual internal mapping. رابطه بین external schema و conceptual schema را external conceptual mapping گوید و رابطه بین conceptual و internal schema که conceptual internal mapping میگوید. یعنی رابطه با external schema و conceptual schema را چی میگه؟ external conceptual mapping. یعنی external شد و conceptual شد mapping. external conceptual mapping
رابطه بین اکسترنال و کانسپچوال سکیما را چی میگه؟ اکسترنال کانسپچوال مپینگ. و رابطه بین کانسپچوال سکیما را با اینترنال سکیما به نام کانسپچوال اینترنال مپینگ یاد میکند. یعنی چگونه دیتا در داخل سیستم ذخیره است در تیبل ها چه قسم بیه و دیتا در تیبل چه قسم ذخیره است به یوزر چه قسم معلوم شود. اینمی رابطه را جور کردن، به اینمی دیزاین را جور کردن به نام چی یاد میکند؟ مپینگ یاد میکند. I hope که کلیر شده باشه. دیتابیس انستنس چی است؟ دیتابیس انستنس میخوایم که یک تعریف دیگر هم براتون اینجا اضافه کنم که هر کدام شما بس آسان باشه براتون اونم رو یاد بگیرید. خب database instance چی است؟ A database instance is a set of memory structure that manage data files. database instance یک memory structure است، یک ساختار مموری است که به خاطر منیج کردن یا منظم ساختن فایل های دیتابیس به کار برده می شود. مثلا شما یک کامپیوتر دارید. در کامپیوتر رم است، سی پی یو یا پروسسور است و هارد دیسک است و مادربرد خو همگی از این کامپوننت با هم وصل میکنه. پس یوزر وقتی که دیتابیس وقتی یک کامپیوتر اکسس میکنه پس اسکرین برش چی نشان میده؟ رم برش نشان میده. وقتی که از میخواد کدام خواندن گوش کنه یا کدام سلاید اوپن کنه او در کدام جای اوپن میشه؟ او در رم اوپن میشه برش. این همه قسم اگر ما شما دیتابیس استفاده میکنی، یک یوزر اگر بخواد کدام دیتابیس فایل اوپن کنه یا کدام تیبل خلاص کنه اوپن کنه بر خود، اونمو برش در کدام جای اوپن میشه؟ در انستنس اوپن میشه. یعنی در کامپیوتر رم است و در دیتابیس چی است؟ انستنس است. عیناً یا میموریست و هم میموریست، اما دیتابیس فایل های خود در دیتابیس فایل ذخیره میکنه و کامپیوتر فایل های خود در استوریج دیسک ذخیره میکنه یا در هارد دیسک ذخیره میکنه. پس اگر از شما کسی سوال میکنه که انستنس چی است؟ انستنس عیناً مقایسهش کنین بر رم. ببین انستنس یک مموری هست که در او استفاده میشه به خاطر منظم ساختن فایل های دیتابیس. وقتی که فایل دیتابیس اوپن میکنی او میاد در انستنس و وجود شما سر از او کدام عملیه، کدام کار یا کدام تغییرات رو که میارین او رو تغییر میتین. پس که ذخیره میکنی او میره در دیتا فایل او ذخیره میشه. پس اگر بگوییم که a database instance is a set of memory structure that manage database files. یک memory structure است که به خاطر منظم ساختن فایل های دیتابیس استفاده میشه. اینجا تعریف دیگه ایشه که ما شما اینجا گرفتیم. The data stored in the database at particular moment of time is called instance of database. وقتی که شما در کدام فایل دیتا را ذخیره میکنید در یک وقت خاص، او را با نام چی یاد میکنه؟ او را انستنس یاد میکنه. یعنی شما از دیتابیس از دیتا فایل میگیرین، در انستنس اوپن میکنین، در اون وقت زمان او فایل کدام جای میاد؟ در انستنس میاد. پس اینمی تعریفش است. خب تر تعریفش کدام یک تعریفش است؟ اینمی تعریفش است که ما براتون بولش کردم. یا هم شد انستنس که شما باید درباره انستنس وقتی که ادوانس دیتابیس هم میخوانین، وقتی که شما در سمسترهای بعدی میرین شما درباره انستنس معلومات بیشتر پیدا میکنین که باز انستنس از چی ساخته شده که SGA و بک‌گراند پروسسز است و باز SGA از چی ساخته شده. تمام انستنس باز براتون واضح میشه کدام بخشا را داره، او را شما مکمل میخوانید. What do you mean by logical data independency؟ سر از این کمه که بیشتر هم مگب زدم، اما حال وقتش رسیده که ما شما درباره دیتا ایندیپندنسی گپ بزنیم. دیتا ایندیپندنسی هدفش یا معنیش از دیتا از دیتابیس جدا بودن. یعنی اصل دیتا از دیتابیس جدا هست. چون شما دیتابیس داشته باشین، در دیتابیس چقدر دیتا را پرتین، دیتابیس به او سر و کار نداره. بس شما دیتایتان او چون جدا هست، دیتا در هارد دیسک ذخیره میشه.
خب اینجا هدفش چی است؟ A major outcome of three-layer architecture. همین دیتابیس ایندیپندنسی که دیتا را از سیستم جدا کرده یا از دیتابیس جدا کرده، این آوتکم چی است؟ دستاورد چی است؟ همین که دیتابیس به 3 بخش تقسیم شده، سیستم داخلیش از سیستم بیرونی جدا شده، این همیست که دیتا را از سیستم جدا کرده. آوتکم یا دستاورد چی است؟ از تری لیر آرکیتکچر. کسی بگه که دیتا ایندیپندنسی در دیتابیس چگونه به وجود آمد؟ وقتی که دیتابیس به 3 بخش تقسیم شد، اصل دیتا در هارد دیسک ماند، پیش رویش تیبل ساخته شد و پیش روی تیبل باز یک اپلیکیشن ساخته شد که اپلیکیشن تیبل اکسس میکنه و تیبل باز دیتای خود در هارد دیسک ذخیره میکنه. پس اینمی دستاورد از تری لیر آرکیتکچر است، یا ساختاری 3 طبقی دیتابیس است که برای ما شما دیتا را از دیتابیس جدا کنه. دیگه اینجاست the amenity of application to change the storage structure and access strategy. اینجا یک سیستم دفاعی را برای ما شما با وجود آورد که وقت شما میخواین که دیتا را اکسس کنین، شما اول میرین از تیبل دیتا را اکسس میکنین، باز تیبل از هارد دیسک دیتا را اکسس میکنه. پس اینجا برای شما یک لایه دیگر با وجود آورد که اینمی امینیتیز، اینمی یک دفاعی سیستم است که دیتا اگر کسی بگه که برای ما مثلا ما میخوایم که حرف های اول نام ما را ببینیم بعد از تخلص ما باشه، حالا ما نام رو تغییر نمیدیم، صرف بیرون عمود اپلیکیشن عمود دیتا باید چه قسم نشان داده شود اونمو قسم برش نشان میدیم، اما اصل دیتا رو تغییر نمیدیم. اینمی یک دفاع شد از اصل دیتا که او را تغییر ندی، او را با کدام مشکل مواجه نکنی. پس اینمی یک دیتا ایندیپندنسی امی خوبیش است که اصل دیتا به حالت خودش میمانه و وقتی که دیتا را اکسس میکنی او به حالت دیگه قسم است. دیگه هست که changing in lower level do not affect the upper level. وقتی که شما در داخل دیتابیس در تیبل ها تغییرات میارین، یک کالم اضافه میکنین، 2 کالم اضافه میکنین، it does not affect on upper level. و در سکرین اگر او را نشان ندین اون کالم، چند کالم که اضافه کردین چند کالم که کم کردین مشکل نداره. پس گفته که در lower level هدفش چی است؟ این lower level شد، این upper level شد. از اینکه در upper level کدام level است؟ این level است، یعنی user level، conceptual level و internal level. از همه یک lower level internal level است، بازو که کما که بالاترش conceptual level است و بازو که کما که بالاترش view level است. پس میگه تغییرات در lower level کدام تأثیری نداره بالای upper level. یعنی شما در تیبل کدام تغییرات را آوردین پس هیچ تأثیری نداره بالای چی؟ بالای سکرین یوزر. بازیش گفته do not take it word to word. اطرام نیست که شما هرچی تغییرات را بیارین و تأثیر نداشته باشه. مثلا در تیبل است نام و شما سر سکرینم نام نشان داده، نیم، کالم نیم. پس اگر نیم کالم از تیبل دیلیت کنید پس در سکرین چی را نشان میده؟ هیچ چیز را نشان نمیده. پس اوجه شما نمیتونید که کالم دیلیت کنید. پس معنیش این است که ما شما حد خود باید بشناسیم، چیزی که در سکرین یوز شده او رو نباید دیلیت کنیم از تیبل. پس ما باید اینجا گفته که mind the direction، باید راه خود بفهمیم که ما شما کدام کار کرده میتونیم کدام کار کرده نمیتونیم. نه که مثلا کدام کالم ما اضافه کردیم او در سکرین نباشه و خیر این کدام مشکل نداره. اما وقتی که شما کدام کالم که در سکرین هم یوز شده یا در اپلیکیشن هم بوده استفاده میکنم، یا به هر حال مثلا نیم سرچ میکنم، نه سر نام یک نفر سرچ میکنی یا سر ایدی و تو گرفتی ایدیش از تیبل دیلیت کردی، پس خود طبعا تاثیر داره. پس ما شما باید این چیزا رو باید بفهمیم. Type of data independency. Data independency به چند نوع است؟ Data independency به 2 نوع است، یک لاجیکال است یک فیزیکال است. لاجیکال دیتا ایندیپندنسی کدام ایندیپندنسی است که شما در لاجیکال لیول تغییر بیارین و سر اکسترنال لیول کدام
فرقی نداشته باشه. و فیزیکال دیتا ایندیپندنسی چی است؟ که شما در اینترنل اسکیما تغییر بیارین و سر کانسپچوال اسکیما کدام فرقی نداشته باشه. تغییر آوردن در کانسپچوال اسکیما که بالای اکسترنال اسکیما کدام فرقی نداشته باشد، ایره میگه لاجیکال دیتا ایندیپندنسی. فیزیکال دیتا ایندیپندنسی که شما داخل هارد دیسک که دیتا چگونه استور شوه در او تغییرات بیارین و تاثیری نداشته باشه بالای کانسپچوال اسکیما، ایره میگه فیزیکال دیتا ایندیپندنسی. مثلا در اگزمپلش ما گرفتیم adding a file، یک فایل نو اضافه کردی. این کدام تاثیر داره بالای دیتابیس؟ نه. یک تیبل نو ساختی، هیچ فرق نمیکنه. adding a field in a column adding a field in a file in a table، شما گرفتین یک کالم در یک تیبل اضافه کردین، هیچ فرق نمیکنه بالای سیستم. اینمی دیتا ایندیپندنسی است. changing type in size، گرفتی دیتا تایپش تغییر دادی، گرفتی سایزش که در یک کالم چقدر دیتا ذخیره شود، سایزش تغییر دادی، هیچ تاثیر نداره بالای چی؟ بالای سیستم. deleting an attribute، گرفتین یک اتریبیوت دیلیت کردین که بیکاره بوده، کدام تاثیر داره بالای سیستم؟ نه، هیچ تاثیری نداره بالای سیستم. اینه میگه دیتا ایندیپندنسی. بعدا ما شما میایم سر DBMS language یا database language. DBMS language و یا database language. Database language are used for read, update and store data in the database. DBMS language یا database language به خاطر چی استفاده میشه؟ به خاطر چیزی اگر ما میخوایم چیز را از دیتابیس به خاطر خواندن یا به خاطر معلومات گرفتن، یعنی واضح بگوییم یا ساده بگوییم که اگر ما میخوایم از دیتابیس کدام معلومات به دست بیاریم توسط اینمی دیتابیس لنگویج میشه. اگر میخوایم در دیتابیس چیزی را اضافه کنیم سر دیتابیس لنگویج میشه. اگر میخوایم چیزی را در دیتابیس تغییر بدیم سر دیتابیس لنگویج میشه. همه کار وقتی که ما و شما سر کار ما که دیتابیس است، هر کاری را که ما و شما در دیتابیس میخوایم که تغییر بدیم، اضافه کنیم و یا دیلیت کنیم توسط دیتابیس لنگویج میشه. There are several such languages that can be used for this purpose. One of them is SQL Structure Query Language. ما به خاطر از این زبانهای مختلف داریم. SQL داریم، پیل SQL داریم و تمامیش مربوط SQL میشه. پس ما شما کدام زبانه میخوانیم برش؟ SQL Structure Query Language. یعنی زبان دیتابیس چی است؟ زبان دیتابیس SQL است. Structure Query Language. یا زبان برنامه نویسیش که ساده بگوییم که کمک پیچیده نشه. زبان برنامه نویسیش چی است؟ SQL است. Structure Query Language. Structure Query Language به خاطر چی استفاده میشه؟ به خاطر رید کردن دیتا از دیتابیس، به خاطر اپدیت کردن دیتا در دیتابیس و به خاطر استور کردن دیتا در دیتابیس. واضح؟ اگر ما هر چیز در دیتابیس اضافه میکنیم توسط کودش میشه، توسط کویریش میشه، توسط زبانش میشه که زبانش چی است؟ SQL است. SQL به چند بخش تقسیم شده؟ DDL یا Data Definition Language، DML Data Manipulation Language و DCL Data Control Language. DBMS به چند بخش تقسیم میشه؟ به DDL و DML و DCL. DDL is used for specifying database schema. به خاطر دیزاین کردن دیتابیس کدام زبانش استفاده میشه؟ DDLش استفاده میشه. کدام کماندایش استفاده میشه؟ کماندای DDL.
DML به خاطر چی استفاده میشه؟ یا Data Manipulation Language. Data Manipulation Language for access and manipulate data in the database. به خاطر کشیدن دیتا یا به دست آوردن دیتا از دیتابیس چی استفاده میشه؟ Data Manipulation Language استفاده میشه. و Data Control Language به خاطر چی استفاده میشه؟ Data Control Language یا DCL is used for granting and revoking user access on database. شما اگر میخواین سر کدام یوزر قوانین وضع کنین توسط کدام زبان میشه؟ توسط DCL میشه. میخواین که اجازه بدین که تمام دیتا را اکسس کنه توسط کدام یوزر میشه؟ توسط DCL. یعنی وضع کردن قانون یا از بین بردن قانون بالای یک یوزر کدام زبان استفاده میشه؟ DCL استفاده میشه. این ما شما به دیتیل باز هم میخوانیم، چون وقتی که ما کدینگ میخوانیم باز ما شما سر اسی میریم که دیتیل است یا DML است. باز میریم سر classification of DBMS. DBMS به چند نوع است از لحاظ یوزر؟ DBMS environment broadly divided into two categories. DBMS از لحاظ یوزر به چند نوع است؟ به دو نوع است. single user, multiple user. single user کدام یوزر میگه که در یک زمان یک یوزر بتونه اونمو دیتابیس اکسس کنه. single user که یک یوزر بتونه در یک زمان به دیتا دسترسی داشته باشه. multiple user که در یک زمان چندین یوزر بتونه به دیتا دسترسی داشته باشه. که ملتی یوزر به تلی پروسسینگ، به فایل سرور و به کلاینت سرور تقسیم میشه. ملتی یوزر به چند نوع است؟ به سه نوع: تلی پروسسینگ، فایل سرور و کلاینت سرور. دیگه درس امروز ما شما تا اینمی جر شد. اگزمپلایش در لکچر دیگه براتون میتم ان شاء الله. دیگه اینمی چیزایی را که ما شما خواندیم سر از اینمی یک شورت ریویو داشته می باشم، یک ریویژن یا سمری کوتاه بالایزی داشته می باشم. خب ما شما چی را در درس امروز خواندیم؟ سکیما. سکیما چی را گوید؟ Design of database is called schema. دیتابیس ارکیتکچر را خواندیم. ساختار دیتابیس به چند نوع بودک؟ به سه بخش تقسیم شده بودک. ساختار دیتابیس به چند بخش تقسیم شده بود؟ به سه بخش: external, conceptual و internal. سکیما هم به سه بخش تقسیم شده بود، چون دیزاین دیتابیس ها سکیما گوید. اینمی ارکیتکچر دیزاین کردنش سکیما میگه. مپینگ، رابطه بین سکیما ها را مپینگ گوید. مپینگ به چند نوع بود؟ به دو نوع بودک: external conceptual mapping بودک و conceptual internal mapping بودک. instance چی بودک؟ یک memory structure بود، logical memory structure بود با خاطر منظم ساختن فایل های دیتابیس، یا یک میموری بودک که با خاطر فایل های دیتابیس استفاده میشدن. دیتابیس instance و دیتابیس instance ادوش یک موضوع است. خود ما شما درباره تمام اینستنس ها گپ زدیم، اما اینستنس های دیتابیس های مختلف هستند. یعنی هر دیتابیس از خود اینستنس داره. DBMS لنگویج خواندیم که DBMS لنگویج چی است؟ به خاطر اکسس کردن دیتا، استور کردن دیتا و ریتریو کردن یا دست آوردن دیتا دیتابیس DBMS لنگویج استفاده میشه. یعنی SQL استفاده میشه، Structured Query Language. Classification of DBMS خواندیم. Classification of DBMS یعنی DBMS به چند نوع است از لحاظ یوزر. سینگل یوزر بود، ملتیپل یوزر بود. اینمی درس امروز ما شما بود. I hope که شما از این فایده بگیرین و اگر کدام سوال بود شما میتونید دایرکت از من سوال کنین. ان شاء الله حاضر به جواب هستم. وقت خوش. خدا نگهدارت.